اون مردها همیشه ماسک روی صورتشون داشتند، حتی زمانی که خبری از پاندمی کرونا نبود. کمی بعد از نیمه شب برای انتخاب زنها به سلول ها می اومدند و اونها رو از راهروی به اتاق سیاه می بردند، جایی که هیچ دوربینی تو اون نصب نبود و تو اون اتاق دو یا چند مرد به زنها تجاوز می کردن و اونها رو شکنجه می دادن. اینها گفته های خانوم مهری گولترسون بود. اون بعد از فرار از اردوگاه های بازآموزی چین اطلاعاتی رو از این اردوگاه ها فاش کرد که باعث ترس و نگرانی زیادی شد. چیزی که اون هرگز فراموش نمی کنه جمله ای بود که تو یکی از شکنجه ها قبل از بیهوش شدنش شنیده بود: اویغور بودن یک جرم است. به کلاغ مدیا خوش اومدید. برای دیدن ویدیوهای بیشتر ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید. اگر هم دوست داشتید ممنون میشیم لایک کنید و نظراتتون رو با ما به اشتراک بذارید. اویغورها از اقوام ترک تبار شمال غربی چین تو ایالت سینکیانگ یا همون ترکستان شرقی هستند. البته بخشی از این اقوام تو کشور قزاقستان و گروه کمی هم تو قرقیزستان سکونت دارند. بیشتر اویغورها پیرو دین اسلام هستند و به زبان اویغوری صحبت می کنند. این ایالت به عنوان بزرگترین ایالت تو کشور چین شناخته میشه. ولی در طول تاریخ ترکستان بزرگ حکومت‌های مستقل خودش رو داشته و اویغورها بخش بزرگی از جاده ابریشم رو در اختیار داشتند و بسیاری از شهرهای تاریخی و مهم جهان تو این محل قرار داشت که اویغورها به این شهرها آلتی شهر یا یدی شهر به معنی شش شهر یا هفت شهر می گفتند. اما سال 1884 میلادی چینی ها ترکستان شرقی رو تسخیر کردند که طی این حمله انسانهای زیادی رو کشتن و به بردگی گرفتند و نام اون رو به سینکیانگ یعنی مرز تازه تغییر دادند. گفته میشه دشمنی بین چین و اویغورها از اینجا شروع شده و تا امروز هم ادامه پیدا کرده. اویغورها دوبار تو سالهای 1933 و 1944 با کمک جوزف استالین استقلال خودشون رو به دست آوردند. اما چین هر دوبار موفق شد که این منطقه رو پس بگیره. بار اول با استفاده از مسلمان‌های خودش که اویغورها رو کافر می‌دونستند، استقلال جمهوری ترکستان شرقی رو از بین برد و بار دوم هم سال 1949 بعد از جدایی و استقلال دوباره چین با استفاده از فرصت اختلاف بین اویغورها که عده‌ای طرفدار شوروی و عده‌ای طرفدار ترکیه بودند به هدفش رسید و تو این زمان باز هم ترکستان رو ضمیمه خودش کرد و بعد از اون تا امروز با شدیدترین روش‌ها اعتراض‌ها رو سرکوب و این منطقه رو حفظ کرده. اما اویغورها بارها برای جدایی و استقلال خودشون تلاش کردند و حتی به عنوان یک ایالت خودمختار برخلاف خواسته دولت چین از پرچم رسمی خودشون استفاده می‌کنند. دولت چین هم تو این سال‌ها علیه مسلمان‌ها سیاست‌های تبعیض و فشار رو برای تغییر عقیده در پیش گرفته و با انجام هر گونه فرایض دینی مثل نماز و روزه، رعایت حجاب و پوشش اسلامی و بلند بودن ریش و پرهیز از نوشیدن مشروبات الکلی مخالفت کرده. چین از سال 2008 بازداشت گروهی مسلمان‌ها را شروع کرد و خواستار تغییر تو اندیشه مذهبی و سیاسی اونها شد و برای یکسانسازی فرهنگی به صورت اجباری و با اعمال زور علیه اقلیت‌های اویغور، قزاق و دیگر گروه‌های قومی مسلمان دست به اقدامات گسترده‌ای زده و این باعث اعتراض‌ها و تظاهرات زیادی تو این منطقه شد که حتی سال 2009 تعداد زیادی از تظاهرکننده‌ها علیه این سیاست‌های چین توسط این حکومت کشته شدند. بعد از این اتفاق تو این ایالت حکومت نظامی برقرار شد و تمام خبرنگارهای خارجی دستگیر و از کشور اخراج شدند. تو سالهای اخیر به ویژه تو زمان حکومت شی جین پینگ به عنوان دبیر کل حزب کمونیست چین، فشارها روی مسلمان‌های این منطقه بیشتر هم شده. طبق اسناد فاش شده، بعد از بازدید شی جین پینگ از منطقه ترکستان، دستور برخورد بدون ترحم با مسلمان‌ها از طرف اون صادر شده. از سال 2014 چین سیاستی رو دنبال کرد که طی اون حدود 1 میلیون نفر بازداشت شدند و در ادامه با ایجاد توقیفگاه‌های اجباری و مخفی شروع به تغییر تفکرات بازداشت شده ها کرد که از این سیاست
به نام چینی سازی سین کیانگ یاد میشه. اما تا مدت‌ها به خاطر نبود هیچ خبرنگاری و وجود فضای شدید امنیتی کسی از داخل این اردوگاه‌ها اطلاعی نداشت، تا اینکه به تازگی تعدادی از نگهبان‌ها اعترافاتی را در مورد این اردوگاه‌ها انجام دادند و همچنین چند زن که موفق به فرار از این محل‌ها و خروج از کشور شده بودند در مورد اتفاقاتی صحبت کردند که نشون میده بدون شک با یک نسل‌کشی نژادی و فرهنگی از طرف چین روبرو هستیم. تمام توصیف‌های این افراد تقریباً با هم یکسان بوده و حتی مکان‌هایی که در مورد اون صحبت می‌کردند با تصاویر ماهواره‌ای قابل مشاهده بودند. یکی از این نجات یافته‌ها خانم مهری گل تورسون بود. تورسون که تو چین بزرگ شده بود برای تحصیل به مصر رفت و تو اونجا با همسرش آشنا شد و تو سال 2015 برای ملاقات با خانواده‌اش به چین برگشت، اما فوراً بازداشت شد و فرزندانش رو ازش جدا کردند. اون 3 ماه بعد آزاد شد، اما یکی از فرزندان 3 قلوش فوت کرده بود و 2 کودک دیگش هم دچار مشکلاتی شده بودند. اون میگه حتی روی بچه‌هاش عمل جراحی هم انجام داده بودند. تورسون که اجازه خروج از کشور رو نداشت، حدود 2 سال بعد دوباره بازداشت شد و این بار به اردوگاه‌های بازآموزی برده شد. تمام کسانی که این اردوگاه‌ها رو تجربه کردند بعد از فرار از کشور در مورد تجاوز و شکنجه‌های جنسی به زنان اتفاق نظر داشتند. تورسون تعریف می‌کنه که 3 بار مورد شکنجه و تجاوز قرار گرفته که هر بار توسط چند مرد چینی این کار انجام شده. متجاوزین با لباس رسمی و کت و شلوار بودند. اون میگه بعضی از زنانی که شبونه از سلول‌ها خارج شده بودند هرگز به سلول برنگشتند. کسانی رو هم که برمیگردوندند تهدید شده بودن و بهشون گفته شده بود حق ندارید به کسی چیزی بگید. فقط میتونید بی صدا دراز بکشید، چرا که ما 60 نفر داخل یک سلول بودیم و فقط میتونستیم نوبتی دراز بکشیم. این رفتارها باعث میشد افراد داخل سلول ها به حد جنون برسند. اون همچنین میگه زمان ورود زنان مسلمون به این کمپ ها موی سر اونها از ته زده میشد و لباس هاشون رو در می آوردند و مامورها گوشواره اونها رو به زور از گوششون میکندند، طوری که باعث خونریزی گوش اونها میشد. تو تاریخ 4 سپتامبر 2020 یک معلم اویغور به نام قلبی نور صدیق پیامی رو منتشر کرد و از عقیم سازی اجباری زنان مسلمان خبر داد. این خانم اعلام کرد زمانی که تو کمپ های اجباری حبس بوده تو سن 50 سالگی مجبور به عقیم سازی شده. اون همچنین گفت که بر اساس اطلاعاتی که از مامورهای محلی گرفته، زنان 19 تا 59 ساله باید هدف عقیم سازی اجباری حکومت کمونیست چین قرار بگیرند. زنانی که این اردوگاه‌ها رو تجربه کردند، همگی طی این مدت مجبور بودند داروهایی رو مصرف کنند و هر 15 روز یک بار نوعی واکسن به اونها تزریق می‌شد که بعد از تزریق دچار خونریزی و گیجی و بی‌تعادلی می‌شدند و در عین حال هر روز باید فیلم‌هایی با موضوع ستایش حزب کمونیست چین رو تماشا می‌کردند و سرودهایی رو برای گرامی داشته این حزب می‌خوندند و دائم در حال شستشوی مغزی بودند و حتی باید کتاب‌هایی رو در مورد رهبران حزب کمونیست می‌خوندن و حفظ می‌کردند که اگر موفق به حفظ قسمت‌هایی از کتاب نمی‌شدند، جریمه‌ای رو برای اونها در نظر می‌گرفتند، مثل نخوردن غذا و یا کتک خوردن. شورای حقوق بشر سازمان ملل به تازگی اعلام کرده حکومت چین اعضای بدن اقلیت‌های قومی مذهبی رو در سطح وسیع تو بازارهای سیاه به فروش میرسونه. بیرون از اردوگاه‌ها هم وضعیت چندان خوب نیست. طبق گفته چندین شاهد که بیرون از اردوگاه‌ها زندگی می‌کنند، بسیاری از زنان اویغور که بعد از بارداری برای معاینه به بیمارستان رجوع کرده بودند، توسط ماموران مجبور به سقط جنین شدند. حکومت کمونیست چین مسلمان‌ها را از انتخاب نام‌های اسلامی برای فرزندانشون منع کرده و استفاده از نمادهای اسلامی تو سین کیانگ کاملا ممنوعه. چین با فرستادن افرادی به نام مادران تعمیدی برای زندگی با مسلمان‌ها که در واقع ماموران حکومت هستند به داخل خانواده‌ها نفوذ کرده و اونها رو مجبور می‌کنه تا به زبان چینی با فرزندانشون صحبت کنند.
این حکومت با استفاده از شیوه های جدید نظارتی مثل دوربین های مداربسته با قابلیت تشخیص چهره علیه بیش از 10 میلیون شهروند اویغور در حال فعالیته. حکومت چین با سیاست همگونسازی فرهنگی افراد رو برای کار به جاهای دور از محل تولدشون میبره که یکی از بارزترین نمونه های اون کار اجباری اویغورها تو مزارع پنبه هستش. طبق آمار تو ترکستان شرقی بیشتر از 500,000 کارگر کار اجباری وجود داره که به زور برای این کارها برده شدند و از هیچ حق و حقوقی برخوردار نیستند. این منطقه 1/5 کل پنبه جهان رو تأمین میکنه و درصد قابل توجهی از کارگران این صنعت کارگران اجباری هستند. حکومت چین تو سرکوب مسلمون های اویغور بسیار فعال بوده، به طوری که تمام 938 مدرسه دینی که سالها مشغول به کار بودن رو تعطیل کرده. تو سال 2005 هم 37 دانش آموز به جرم آموختن اسلام دستگیر و دانشجویان به جرم اعمال دینی از دانشگاه اخراج شدند و همچنین کارمندانی که نماز می‌خوندند از سر کار اخراج می‌شدند. طبق گزارش سازمان عفو بین الملل 500 نفر از سال 1985 به جرم استقلال طلبی تو این منطقه اعدام شدند. در حال حاضر بسیاری از کشورها به این رفتارها اعتراض کردند که البته خیلی از این اعتراضها خالی از بهره برداری سیاسی از این جریانات نبوده و این مردم در حال شکنجه رو بهونه‌ای برای دستاوردهای سیاسی خودشون کردند. تو تاریخ 19 ژانویه 2021 دولت ایالات متحده رسما رفتار حکومت چین با مسلمان‌های اویغور را در ردیف نسل‌کشی طبقه بندی کرد و بسیاری از شرکت‌های تولید پنبه چین را تحریم کرد. وزارت امور خارجه ترکیه خواستار بسته شدن توقیفگاه‌های بازآموزی شد و رفتار حکومت چین با مسلمان‌های اویغور را یک شرم بزرگ برای بشریت خواند. انگلیس هم تو واکنش به تجاوز سیستماتیک به زنان مسلمون از این رفتار با عنوان اعمال شیطانی یاد کرد. استرالیا خواستار حضور نیروهای سازمان ملل تو این منطقه و شفافسازی موضوع شد که البته با مخالفت چین روبرو شد. کانادا هم در ارتباط با تجاوزهای سیستماتیک و عقیم‌سازی اجباری 4 مقام مسئول چین رو تحریم کرد. اما ایران برخلاف کشور همسایش ترکیه رویکرد متفاوتی در قبال مسئله اویغورها اتخاذ کرد. مقامات جمهوری اسلامی نه تنها سرکوب اویغورها را محکوم نکردند، بلکه در تلاش هستند تا سیاستهای حکومت چین را در قبال اویغورها توجیه کنند. حتی چند روز بعد از امضای قرارداد 25 ساله بین ایران و چین، محمد رضا کشاورزاده سفیر ایران تو چین وقوع نسل کشی علیه مسلمان‌های چین را انکار کرد و ادعا کرد که وضعیت زندگی این مردم بهتر شده و از حکومت چین به این خاطر تشکر کرد. کشاورزاده گفت اقدامات حکومت چین تو سینکیانگ تلاش برای فقر زدایی هستش و نسل کشی مسلمون های اویغور چین رو یک دروغ دونست که خیلی از رسانه های چینی از این سخنان اون استقبال کردند. سال 99 محمود احمدی نژاد در مورد نسل کشی مسلمون های چین اینطور گفت: الان تو قلب آسیا به خاطر قدرت در اویغور دارن نسل کشی می کنند. زنها و بچه ها رو می برند و بلایی سر اونها می آرن که نسلشون رو قطع کنند. انسان از بازگویی این مطالب شرم میکنه، نه اینکه فکر کنید چون اونها مسلمون هستند من دارم دفاع میکنم. اونها هم انسان هستند. بحث انسانی است. تعجب میکنم از کشور خودمون که چرا سکوت کرده. ما که ادعای مسلمونی داریم، ادعای مبارزه با ظلم و استکبار رو داریم، چه چیزی در عوض این سکوت دریافت کردیم؟ احمدی نژاد در حالی این صحبت‌ها رو کرد که حادثه تظاهرات ترکستان تو سال 2009 و کشته شدن تعداد زیادی انسان درست زمانی اتفاق افتاد که اون رئیس جمهور ایران بود و تو اون دوره احمدی نژاد هیچ اشاره‌ای به این کشتارها نکرده بود. البته خیلی از گروه‌های دیگه طرفدار چین این رفتارها رو اینطور توجیه میکنن که مردم ترکستان یا جدایی طلب هستند یا قاچاقچی‌های مرزی و یا حتی عضو گروه‌های تندرو و جهادی اسلامی مثل داعش. به همین خاطر این نسل‌کشی‌های چین رو درست میدونن. در هر صورت مدت هاست که اویغورها و قزاق‌های ساکن این استان
در معرض ظلم و شکنجه های سازمان یافته و خطر کشتار به خاطر دفاع از فرهنگ و هویت و ارزش های دینی خودشون هستند. و امروزه ترکستان شرقی به یک زندان روباز تبدیل شده و جمهوری خلق چین در حال پاکسازی هویت اقوام بومی این سرزمین هستش و فقط دو راه پیش روی این مردم قرار داده: فراموشی عقاید یا مرگ. به امید آزادی برای تمام انسان‌ها با هر دین و عقیده‌ای. مرسی از اینکه تا این لحظه با ما همراه بودید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.